دوستان درود و وقتتون بخیر. داستانی که میخوایم براتون نقل کنیم افسانه شمشیر تقدیر هست که امیدواریم مورد پسندتون قرار بگیره. این داستان از جهاتی شبیه یکی از داستانهای اساطیری شاهنامه است و دوستان اگر لطف کنن و کامنت بذارن که شبیه کدوم داستان هست ممنون میشیم. با هم داستان شمشیر تقدیر رو میشنویم. در روزگار قدیم پادشاهی بود که سرزمینی بزرگ زیر فرمان او. از مال و ثروت دنیا چیزی کم و کس نداشت و همه چیز به کام او بود. اما از آنجا که زیر این آسمان کبود هیچ کس بی غم و غصه نیست، این پادشاه هم دردی داشت که روز و شب آزارش میداد و تنها دردش این بود که فرزند نداشت. تا آنکه بعد از سالها صبر و انتظار از یکی از کنیزانش صاحب پسری شد به نام شهریار. شهریار که تنها فرزند او بود چشم و چراغ قصر پادشاه بود و در ناز و نعمت بزرگ می شد. همه مراقب او بودند که مبادا یک مو از سر او کم بشود. پادشاه که دیگر گرفتاری و مشکلی در این جهان پهناور نداشت، خوش و خرم در قصر باشکوهش زندگی می کرد. وزیر دانایی هم داشت که مملکت را اداره می کرد و پادشاه خیالش از هر جهت آسوده بود و اوقاتش را بیشتر با شکار و تفریح می گذراند و همه می گفتند که او خوشبخت‌ترین پادشاه روی زمین است. اما این پادشاه یک شب خوابی دید که قصر خوشبختیش در هم ریخت. آن شب پادشاه در خواب پیری را دید با صورت نورانی که به او می گفت وقتی پسرت 7 ساله شد شیر به او حمله می کند و او را می کشد. اما اگر پسرت از حمله شیر جان به در برد و زنده ماند در 13 سالگی تو را خواهد کشت. پیری که صورت نورانی داشت دیگر چیزی نگفت و کاغذی به دست پادشاه داد و غیب شد. پادشاه ناراحت و نگران از خواب پرید و دید که کاغذی در دست اوست که روی آن همان مطلبی را نوشته بود که پیر نورانی در خواب به او گفته بود. پادشاه پریشان آشفته یک نفر را دنبال وزیر فرستاد. وزیر دانا شتابان نزد پادشاه آمد و او را در آن حال دید و علت را پرسید. پادشاه کاغذ را به دست او داد و داستان خوابش را از اول تا آخر برای وزیر شرح داد. وزیر گفت در این کاغذ همه چیز نوشته شده و با این حساب نباید در گفته‌های آن پیر نورانی تردید داشت و تقدیر این است و کاری نمی شود کرد. پادشاه غضبناک شد و گفت اما من تقدیر را تغییر می دهم و کاری می کنم که این اتفاقات پیش نیاید. وزیر گفت اگر تقدیر را تغییر دادید به شما حق می دهم که به جلاد فرمان بدهید گردن مرا بزند. پادشاه گفت من این کار را خواهم کرد. و اما بشنوید از آن پادشاه خوشبخت که بعد از آن رویای شبانه روحیه‌اش عوض شد و فرمان داد که شهریار را با مادرش در یک غار حبس کنند و در آن غار را با تخت سنگ بزرگی ببندند و هر روز برای آنها قوت و غذایی ببرند که از گرسنگی تلف نشوند. پادشاه دیگر خیالش آسوده شده بود و یقین داشت که خطر رفع شده و جاده تقدیر تغییر کرده. و هر بار که وزیر را میدید به او نیش میزد و میگفت خودت را آماده کن که چند سال بعد باید تو را تحویل جلاد بدهم. وزیر چیزی نمیگفت و منتظر حوادث آینده بود. و اما آن مادر و فرزند در نهایت سختی در غار زندگی میکردند و هیچ راهی برای فرار نداشتند. در این مدت پادشاه هفته یک بار به دیدن شهریار و مادر او میرفت و هرچند زن اصرار میکرد تا آزادانه زندگی کنند فایده‌ای نداشت. و به این ترتیب هفته‌های و ماه‌های و سالها گذشت و شهریار 7 ساله شد. در همین وقت بود که روزی از روزها شیر گرسنه‌ای از آن نزدیکی می‌گذشت. بوی آدمیزاد به شامه تیز او رسید و با یک حمله تخت سنگ را از دهانه غار به گوشه‌ای پرتاب کرد و وارد غار شد. و آن زن را در یک چشم هم زدن کشت و خورد و شهریار 7 ساله را که گریه می‌کرد و فریاد می‌کشید
به دندان گرفت، از غار بیرون برد و به گوشه‌ای انداخت. از قضا یاربخت، یکی از نزدیکان شاه که به شکار آمده بود، گذارش به آن حدود افتاد و طفل را در میان خاک و خون دید و چشمش به شیر افتاد که بی اعتنا از آنجا دور میشد. یاربخت طفل را بغل کرد و پیراهن او را درآورد و زخمهایش را شستشو داد و در این حال جای دندان شیر را در پهلوی او به چشم دید. طفل همچنان گریه میکرد و یاربخت او را با خود به خانه برد و بی آنکه داستان را به کسی بگوید از او مانند فرزند خود پرستاری و نگهداری کرد. برای تعلیم و تربیت او بهترین آموزگاران را به خدمت گرفت. و اما عصر آن روز که این اتفاق عجیب پیش آمده بود، پادشاه برای دیدن شهریار و مادرش به غار رفت و در آنجا از زندانیان خود اثری ندید. سوار بر اسب در آن اطراف گشتی زد و رد پایی از آنها پیدا نکرد و به این نتیجه رسید که یک نفر به این راز پی برده و شهریار و مادرش را از آنجا بیرون آورده و به جای دوردستی برده و چون نمیخواست عده بیشتری از ماجرا سر در بیاورند به هیچ کس چیزی نگفت و تنها کسی که از جزئیات قضایا خبردار شده بود وزیر دانای او بود که او هم حاضر نبود کلمه‌ای به کسی بگوید و هر بار که پادشاه به او میگفت دیدی که پسر 7 ساله من با مادرش از غار فرار کردند و از حمله شیر خبری نبوده، چیزی نمیگفت. و از طرف دیگر شهریار در خانه یاربخت بزرگ میشد و یاربخت که نام او را نمیدانست او را جهانگیر نام داده بود. و از طرف دیگر شهریار در خانه یاربخت و زیر نظر بهترین آموزگاران تربیت میشد و تعلیم میگرفت. مهارتش در سواری و تیراندازی همه را به تحسین وامی داشت. در شمشیربازی کسی حریف او نمیشد و یاربخت گاهی او را به دربار می برد و پادشاه که گمان می کرد نام او جهانگیر است و فرزند یاربخت حتی یک لحظه شک نمی برد که جهانگیر همان شهریار فرزند اوست. و باز هفته‌های و ماه‌های و سالها گذشت و جهانگیر که همان شهریار بود 13 ساله شد. در تمام این سالها پادشاه یک عده را به کشورهای دور و نزدیک فرستاد بلکه از شهریار و مادرش خبری و اثری پیدا کنند. اما به جایی نرسید و کم کم به این فکر افتاد که آنها بعد از فرار در گوشه‌ای سر به نیز شدند. حالان که شهریار در چند قدمی او بود و گاهی که او را همراه یاربخت می‌دید حسرت می‌برد و آرزو می‌کرد که کاش فرزندی باهوش و با هنر مانند او داشت. و حتی آنقدر مجذوب این نوجوان 13 ساله شده بود که او را سلاحدار مخصوص خود کرد و هر وقت به شکارگاه یا به میدان جنگ میرفت او را همراه خود میبرد. در همین روزها که شهریار به 13 سالگی رسیده بود، پادشاه با یکی از کشورهای همسایه درگیر جنگ شد و در این جنگ لشکریان پادشاه به سختی شکست خوردند. پادشاه با تمام قوا جنگید و در پیشاپیش لشکریان خود شمشیر میزد. شهریار هم که در میان یک عده از سربازان دشمن گیر افتاده بود، با شمشیر از خود دفاع میکرد و سعی داشت حلقه محاصره را بشکند. در این گیر و دار وضع طوری بود که شهریار بی آنکه به اطراف خود نگاه کند، هر که در مقابل میدید با شمشیر او حمله ور میشد. در یکی از این حمله ها تصادفاً پادشاه در مقابل او واقع شد و شهریار با شمشیر چنان زخم هولناکی به او زد که پادشاه تاب نیاورد و به زمین افتاد. و در همین وقت وزیر و یکی از فرماندهان نظامی با سپاهی از سربازان تازه نفس از راه رسیدند و به دشمن حمله ور شدند و آنها را شکست دادند. و پادشاه را که زخمی شده بود و بر زمین افتاده بود به اردوگاه بردند. چند ساعت بعد پادشاه حالش کمی جا آمد و وزیر دانا را به بالین طلبید و دستور داد که جهانگیر را که همان شهریار بود زندانی کنند. وزیر به پادشاه گفت من از سربازانی که دور بر شما بودند پرسیدم و یقین دارم که این پسر گناهی نداشته و تصادفاً شما را به جای دشمن گرفتی و به شما حمله ور شد. پادشاه گفت حتما به یاد داری که ما 13 سال پیش چه قراری با هم گذاشته ایم
وزیر گفت بله قربان، قرارمان این بود که اگر شهریار در 7 سالگی از حمله شیر نجات پیدا کرد، در 13 سالگی پادشاه را خواهد کشت. و اگر چنین اتفاقاتی پیش نیامد و شما توانستید حکم تقدیر را تغییر بدهید، من خودم را به جلاد تسلیم خواهم. پادشاه گفت و حالا می‌بینی که من حکم تقدیر را تغییر دادم و باید تو را به دست جلاد سپرد. وزیر گفت پادشاها، شما اطمینان دارید که حکم تقدیر را تغییر دادید؟ پادشاه گفت تردیدی ندارم که موفق شدم، چون شهریار با مادرش در 7 سالگی از غار سیاه فرار کردند و ظاهراً در گوشه‌ای سر به میز شدند و شیر هم خودش را در آن موقع در هیچ کجا نشان نداد و امروز من به دست جهانگیر فرزند یاربخت تصادفاً زخمی شدم و زنده ماندم و نه به دست شهریار که هیچ کس از او خبر ندارد. وزیر گفت پادشاها، متاسفانه باید بگویم حقیقت غیر از این است که در ظاهر شما چطور متوجه نشدید که جهانگیر کسی نیست جز شهریار که در 7 سالگی‌اش شیر وارد غار سیاه شد و مادرش را کشت و خورد و شهریار را به دندان گرفت، از غار بیرون آورد و روی خاک انداخت و رفت و یاربخت که تصادفاً به آنجا رسیده بود طفل را به خانه برد و تربیت کرد. پادشاه مبهوت شده بود و گمان میکرد که وزیر برای نجات جان خودش این داستانها را به هم بافته. اما وزیر یک نفر را فرستاد و یاربخت و شهریار را به بالین پادشاه آوردند. وزیر با نوجوان 13 ساله گفت پادشاه میخواهند بدانند که پدر تو کیست. شهریار گفت من نمیدانم پدرم کیست. در کودکی با مادرم در یک غار زندگی میکردیم. مادرم به من میگفت که پدرت پادشاه است. ما در غار بودیم تا اینکه یک شیر وارد شد و مادرم را کشت و خورد و مرا میان دندانهایش گرفت و از غار بیرون برد و روی خاک انداخت و رفت. یاربخت که به شکار آمده بود مرا به خانه برد و تربیت کرد. پادشاه از یاربخت قضایا را پرسید و او به تفصیل شرح داد که وقتی طفل را نزدیک دهان غار پیدا کرده، جای دندانهای شیر را در پهلوی او به چشم دیده و به این ترتیب دیگر جای شکی باقی نماند و پادشاه شهریار را در آغوش گرفت و به روی او بوسه زد و چند روز بعد او را به جای خود بر تخت پادشاهی نشاند و خود او در اثر زخم هولناکی که برداشته بود چند هفته بعد جان سپرد. دوستان، قصه ما به سر رسید. امیدواریم که قصه های شما هم به پایان برسید. حق یادتان.